کجا میری؟ عروسی که هنوز تموم نشده. برای اقبال خان پول آوردم و میخوام روی یه سری از برگه ها امضاشو بگیرم. آها. چرا؟ با هم کاری داشتید؟ نه، کار خاصی نداشتم. داشتی از اینجا رد میشدی، خواستم حالا احوالتو بپرسم. در ضمن این روزا کجایی؟ خیلی کم پیدا شدی ها؟ چی کار میکنی؟ درگیر کارهای شرکت هم و از یه طرف برای عروسی نیلم خانم یکم سرم شلوغه. تو هم عجیبی یا بهادر. خیلی نگران همه هستی. اما تنها کسی که نگرانش نیستی گیتیه. چرا؟ گیتی چی شده؟ اوه، یعنی تو در مورد گیتی نمیدونی؟ که کجا زندگی میکنه، با کی زندگی میکنه، با کی ملاقات داره، تو هیچی نمیدونی؟ من فقط همینو میدونم که پیش مامانش تو کراچیه و خیلی هم خوشحاله. آره، اون خوشحاله. خیلی هم خوشحاله. اما داره پا روی خوشیای بقیه میذاره. نه نگران آبروی داداشمه، نه نگران آبروی تو، و نه آبروی من. بهادر اون داره با سمیر قول و قرار میذاره. آخه بهادر، غیرت تو کجا رفتی؟ گیتی هنوزم همسرتی. اون با یه مرد غریبه حرف میزنه و تو ساکت نشستی و تماشا میکنی. چرا؟ اون نمیخواد با من زندگی کنه فریه خانم. و تو هم نمیخوای با اون زندگی کنی؟ بگو، جوابمو بدی. خواستن من اصلا مهم نیست فریه خانم. ببین بهادر، اهمیت و ارزش خودتو بدون. چرا اینجوری دست روی دست گذاشتی و نشستی؟ برو کراچی اونو با خودت بیار. و الان که داداش اقبالم تو رو قبول کرده بهادر، پس تو چرا اینقدر میترسی؟ فایده ای نداره فریه خانم. همه این راه ها رو امتحان کردم، هیچ نتیجه ای نداشت. اون نمیخواد با هم زندگی کنه. من دارم با آدم سنگدلی مثل تو وقتم و هدر میدم. شماره تلفنتو به من بگو. فعلا باید داخل برم و حتما همه منتظرن. شماره تو بگو. بعدم با تماس میگیرم. اقبال، الان حالت چطوره؟ راستش یه خورده احساس بدی دارم. پس پاشو بریم دکتر. به کریم میگم ماشین حاضر کنه. نه نیازی بهش نیست. نفیسه. بله. یاد گیتی افتادم. وقت بدرقه کردن نیلم خیلی حس غمگینی داشتم. شاید برای اینه که گیتی دخترمو نتونستم اونجوری بدرقه کنم، جوری که حقش بود. نتونستم بهش اون احترام و عزتو بدم. نتونستم بهش محبت پدری بدم.
من نه پدر خوبی بودم، نه شوهر خوبی. انتقام خیانت جهان آرا رو از شماها گرفتم. درگیر غیرت مردونه شدم و فراموش کرده بودم تو زندگی یه مرد یه روزی هم میاد که اون محتاج میشه. محتاج زنش، بچهش. خشن بودنم شماها رو از من دور کرد. من از تو دور نیستم اقبال. من همیشه کنارت هستم. شاید چون مجبوری، وگرنه تو هم مثل گیتی منو ول میکردی و میرفتی. اجبار من دوست داشتنمه و هنوزم هیچی نابود نشده. خودت برو و گیتی و برگردون. اون هیچ وقت بهت نه نمیگه. همینقدر به دخترم اعتماد دارم. میگه خونه جهان آرا برم برای برگردوندن دخترم بهش التماس کنم؟ نه خیر، نه خیر نفیسه، من این کارو نمیتونم بکنم. اقبال، تو بابای دختر جهان آرا هستی. اگه بخوادم نمیتونه ازت متنفر باشه و ناامیدت هم نمیکنه. من این کارو نمیتونم بکنم. من نمیتونم با جهان آرا و گیتی رو در رو بشم. وقتی تو قلبت حس دوست داشتن گیتیو داری، باید شجاعتم پیدا کنی و بهادر رو هم حتما با خودت ببر. اون وقت بیشتر حرفتو قبول میکنه. بالاخره شوهرشه. آره تو درست میگی. من حتی آدرس خونش تو کراچیرم نمیدونم. فقط بهادر میدونه خونه جهان آرا کجاست. نفیسه، تو خیلی خوبی. من لیاقت همسری تو رو نداشتم. من خیلی از سالهای زندگی با ارزش تو با نفرت هدر دادم. گذشته ها گذشته. الان خوشحالم که بقیه زندگیم قرار خوب بگذره. سلام علیکم. علیکم السلام. با من کاری داشتید؟ آره، باید یه جایی بریم. کجا باید برم؟ کراچی، پیش گیتی. تو منو اونجا ببر. تو که با رفتنمون مشکلی نداری. آقا من کارمندتونم، آخه چه اعتراضی میتونم داشته باشم؟ به عنوان کارمند نه، به عنوان پسرم میبرمت. بله بفرمایید.
تو مشکل چیه؟ چرا همش به من نزدیک میشی؟ بشین سر جات. خب تو مشکلت چیه؟ تو هم سر جات بشین. هی چرا میره عقب آخه؟ کوئی تو ہو میرا اپنا کوئی تو سہارا ہو غم میرے ٹھہر تو جائیں کوئی کنارا ہو. اومدم گیتی رو ببرم. کدوم گیتی؟ دختر من، گیتیارا. اولا که اون گیتیارا دختر جهان آراست. شاید شما فراموش کردی، ولی من اونو به دنیا آوردم. من مادرشم. چطور میتونم فراموش کنم؟ با وجود به دنیا آوردن یه دختر بازم وظایف مادری تو انجام ندادی. و شما؟ شما همه وظایف پدریتون رو برای اون انجام دادی؟ تو بهش تهمت دروغی زدی. اونو به عقد خدمتکار در آوردی. پدر بودن اینجوریه. پدر تکیه محکم توی سختی‌ها و دشواریه. یه سپر محکمه. من متوجه اشتباهم شدم. برای جبران کردنش اومدم. باید به خواسته های گیتی احترام میذاشتم. اگه اون بهادر رو دوست داشت، پس من نباید سد راهش میشدم. گیتی بهادر رو دوست نداشت. اون برای خلاص شدن از شر خواهرزاده نالایقت میخواست بیاد پیشم. اما شما بهش شک کرده بودی. سالها قبلم به من شک کرده بودی، یادته؟ و زندگی منو نابود کردی. همون اشتباهات تو برای دخترتم تکرار کردی. من کجا زندگی تو نابود کردم؟ الان خوشحالی، به شوهرت اعتماد داری. در اصل زندگی من نابود شده. یه واقعیتی رو بهت بگم. وقتی از تو جدا شدم، وقتی تو رو از خودم دور کردم، بازم نتونستم عشق تو فراموش کنم. با اون عشق اولم نسبت به تو همه این عمرم گذشت. بعد از تو نتونستم کسی رو دوست داشته باشم. نتونستم زندگی کنم. یه روزی نفیسه رو ملاقات کن و ببین. اون چشمای غمگینش، قلب خالیش، این واقعیت رو بهت اثبات میکنه. من شاید نتونستم برای تو شوهر خوبی باشم و نه برای اون. این اتفاق یه روزی میافتاد. یه چیزی بهتون بگم. برای سزا و مجازات خداوند منتظر روز قیامت نمیمونه. همینجا توی همین دنیا تاوان کار همه رو پس میده. منم زندگی خوبی نداشتم. بدون دخترم حتی یه لحظه هم آرامش نداشتم. جیگرم آتیش گرفت. اما الان دخترم کنارمه. گیتی دیگه زندگی منه، میفهمی؟ به شما نمیدمش. تو چطور جیگرت آتیش گرفته؟ بعد از جدا شدن از من فوراً با نفیس ازدواج کردی. شاید تو اینو فراموش کردی. جای عشق اولو هیچ عشق دیگه ای نمیتونه بگیره. اما شما درک نمی کنی، چون شما هیچ وقت عاشق نبودی. نه تو حرفمو میفهمی
نه من میتونم حرف تو رو بفهمم. گیتی رو صدا بزن، دیرم شده. گیتی نمیخواد شما رو ببینه و نمیخواد که باهاتون بیاد. جهانارا، این ظلمو نکن. این دنیا داره مکافاته آقا اقبال. سالها پیشم من اومدم جلوی در خونت. میخواستم گیتی 2 ساله رو ببینم. افتادم به پات. التماست کردم. اما دلت نرم نشد. بعد انتظار داری که امروز دل من نرم بشه؟ چرا؟ پدر در مورد یه بچه میتونه ظالم باشه، اما مادر نمیتونه. تو به یه پدر التماس کرده بودی. و من پیش یه مادر التماس میکنم. ببخشید. بعضی وقتا مادرها هم باید تو زندگیشون تصمیمات سخت بگیرن. دیگه میتونین بری. شما همه وظایفتون رو به عنوان یه پدر انجام دادی؟ بهش تهمت دروغی زدی. سالها قبل به من هم شک کردی و زندگیمو نابود کردی. همون اشتباه ها رو برای دخترت هم تکرار کردی؟ من کجا زندگی تو نابود کردم؟ الان خوشحالی، به شوهرت اعتماد داری. در اصل زندگی من نابود شده. جای عشق اول و هیچ عشق دیگه ای نمیتونه بگیره. اما شما درک نمی کنی، چون شما هیچ وقت عاشق نبودی. یه واقعیتی رو بهت بگم جهانارا. وقتی از تو جدا شدم، وقتی تو رو از خودم دور کردم، بازم نتونستم عشق تو فراموش کنم. این دنیا داره مکافات آقا اقبال. سالها قبلا من اومدم جلوی در خونت. میخواستم گیتی 2 ساله رو ببینم. یه روزی نفیسه رو ملاقات کن و ببین. اون چشمای غمگینش،
قلب خالیش این واقعیت رو بهت اثبات میکنه. من شاید نتونستم برای تو شوهر خوبی باشم و نه برای اون. خداوند عشق شما دوتا رو همیشه پابرجا و سلامت نگه داره. تا امروز فقط زنزلیل شنیده بودم، امروزم با چشمای خودم دیدم. که نکنه آدمای حسود عشق شما دوتا رو چشم بزنن. مامان، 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 تو چت شده؟ مامان، جهانارا، جهانارا تو چت شده؟ جهانارا چشماتو باز کن، جهانارا چشماتو باز کن. مامان، مامانم، مامان. ایشون همه ما رو گذاشتن و رفتن گیتی خانم. نه، دکتر همین الان خبر فوتو داد. نه، میگم خانم سکته قلبی کرده بودن. چی شده مادر جون؟ چرا اینجا نشستید؟ همه چی خوبه؟ خوب نیست دخترم. تو که همه چی رو میدونی. مادر جون، من درکتون میکنم.
باور کنید اگه عروسی نیلم نبود هیچ وقت شما رو تو این شرایط تنها نمیذاشتم و نمیرفتم. نه دخترم، عروسی برادرزادت بود. حتما باید اونجا میرفتی. میدونید مادر، تو همه مراسم فکر و ذکرم اینجا بود. چون موضوع نگران کننده ایه. راستی فریحه جانم. گیتی هم برادرزاده توه و اون پسر درست خدمتکاره، اما بالاخره خیلی وقت میشناسیش. چیزایی که سمیر میگفت آیا واقعیت داره؟ آیا واقعا گیتی داره از شوهرش طلاق میگیره؟ ببینید مادر جون، اگه سمیر اینو بهتون گفتی حتما دروغ که نگفته. گیتی حتما یه امیدواری بهش داده دیگه. دخترم تو باید همه چی رو به داداشت میگفتی. تو باید راجع به این موضوع باهاش حرف میزدی عزیزم. مادر جون، هیچی دست خانداداش من نیست، به هم اعتماد کنید. و در ضمن گیتی الان خونه مامانش جهان آراست دیگه. حالا دیگه خیلی سخته که تحت کنترل داداشم باشه. پس راه حل چیه؟ مادر جون، شما توی این شرایط رومینا رو چطور میتونید فراموش کنید؟ رومینا دختر فهمیده است، تحصیل کرده است، ناز و ادا هم داره. بهتون بر نخوره مادر جون، اون بلده چطور ناز کنه. من فکر میکنم که اون سمیر رو خیلی خوب میتونه توی مشتش بگیره. باور کنید. آره تو درست میگی. مادر جون شما چرا نگرانید؟ من هستم دیگه. شما همه مشکلات و همه نگرانیاتونو به من بسپرید. من حواسم به همه چی هست. ممنون دخترم. خوشبخت باشی. درسته، هر کاری میخوای انجام بده، ولی محض رضای خدا جون پسرمو از دست اون گیتی نجات بده. شما نگران نباشید، همین کارو میکنم. رافعه دختر، تو شال منو اینجاها ندیدی؟ رافعه، دارم با تو حرف میزنم. نمیدونم چرا امروز انقدر دلم برای زنداداش تنگ شده. چند بار بهت بگم که اون گیتی دیگه زنداداشت نیست. اون میخواد جدا بشه. بهادر چند روز دیگه طلاقش میده. آبجی چرا این حرفو میزنی؟ چرا نزنم؟ اگه بهادر اونو طلاق نداد، اسم منم دیگه رعنا نیست. خودم یه کاری میکنم که سریع طلاقش بده. متاسفم آبجی، عاشق یه آدم اشتباهی شدی و راست و دروغو نمیتونی تشخیص بدی. حرفای داداش جمشید ذهنتو به هم ریخته. واسه من زبون درازی نکن، من خواهر بزرگتم. راست و دروغو بهتر از تو تشخیص میدم. الو؟ چی شده احسان؟ همه چی خوبه؟ راستش خانم نفیس از دنیا رفت. چی؟ چطور فوت شدی؟ سکته قلبی کرده. آقا نفیس همین دیروز از اسلام آباد برگشته بود. خیلی زنشو دوست داشت، خیلی هم غمگینه. میگم یه کاری کن. 4 ساعت دیگه مراسم خاک سپاریه. حاضر باش، میام دنبالت. احسان، اما من نمیتونم باهات بیام. آخه تو چته؟ به هر حال یه زمانی باهاش ارتباط داشتی. راستش احسان، من نباید این حرفو بهت بزنم، اما تو نمیدونی. من عادت دارم حرفم رو راست بگم، حالا چه خوشت بیاد چه خوشت نیاد. انقدری که اون زن داداش خونه بودم و اذیت کردی، دیگه نمیتونم بعد از اون ارتباطی باهاش داشته باشم. تو درست بشو نیستی هنوزم. به فکر حرفای گذشته هستی.
باشه من تنهایی میرم. مامانمو کجا دارن میبرن مامان؟